سلام، سروشم. منم نصرنم. اینجا بازیکرده شیرازه و ما میخوایم بازی رنک 143 استراتژیک و 171 اوورال یعنی بازی الکمیست رو بهتون معرفی کنیم. و البته امروز 26 اسفند 1403 هست. داستان بازی هم خیلی جذابه. از کمپانی چک گیمز هست و داستان بازی اینه که ما یه سری کیمیاگر پژوهشگر هستیم که میخوایم ترکیب شیمیایی مواد مختلف رو کشف کنیم و مقاله ارائه بدیم. برای این کار راه‌های خیلی مختلفی هست توی بازی. شما میتونید مواد مختلف رو با هم ترکیب کنید و مجموعه جادویی به دست بیارید که اگه مجموعه منفی باشه اثرهای خیلی منفی ممکنه روتون اعمال بشه، ممکنه فلج بشید، ممکنه سم بخورید و حالا با توجه به اینکه چه رنگی مجموع به دست میارید اطلاعات مختلفی راجع به اون مواد اولیه به دست میارید. میتونید مجموعاتون رو بفروشین و کارهای مختلف دیگه. این بازی 2 تا 4 نفره هست و روش زده 120 دقیقه حدوداً، ولی خب راحت با آموزشش رو 3-4 ساعت حساب کنید، به خصوص برای بارهای اول. و اینکه بعد از اینکه هم در واقع مود کارآموزی و هم استادی این بازی رو بازی کردین، میتونین برین سراغ اکسپنشنش، گلم شاه. توی این اکسپنشن ما در واقع 4 تا اکسپنشن متفاوت داریم که میتونیم حالتهای مختلفی رو با همدیگه ترکیب کنیم. توی قسمتش توکن های کتابخونه دریافت میکنیم، ولی اکسپنشنی که از همه در واقع جالب تر هست و همون اسم خود بازی هست، گلم شاه، اکسپنشنی که توش دارین سعی میکنید گلم رو برای شاه زنده کنید. شما روی گلم آزمایش انجام میدین و سعی میکنید که اون رو به حرکت در بیارین. بازی سختیه؟ میشه گفت چون که ویتش 3.92 از 5 نسبتا سخته. بریم که چیدمان و اجزای بازی رو ببینیم. چیدمان و اجزای بازی. خب بریم که چیدمان و اجزای بازی رو ببینیم. اول از همه صفحه بازی که دو طرفه، ما بازی رو برای 3 نفر چیدیم که میتونید با این علامت عدد 3 اینجا ببینیدش. اگه صفحه رو اونوری بچینید برای بازی 2 تا 4 نفر است. یه سری اجزا روی خود صفحه قرار میگیرن، مثل کارت های مواد اولیه که اول بازی باید اینا رو بر بزنید و 5 تا به صورت تصادفی اینجا بچینید که اگه کارت رو بردارید میبینید که روی صفحه خودش جای کارت نشون داده شده. یه سری کارت های لطف هست که بازم وسط صفحه جاشو میبینید. این کارت های لطف در واقع کارت هایی هستن که توی بازی بعداً به ما کمک میکنن. هر کدوم میتونن قابلیت های متفاوت معمولاً یک بار استفاده داشته باشن. 3 تا کارت اینجا چیده شده که اینا کارت های آرتیفکت هستن، در واقع اشیای مهمی هستن که میتونید توی بازی بخرید و استفاده بشن. اگه پشت کارت ها رو ببینید علامت 1 روشون کشیده. این کارت ها توی بازی بیشترن، شما بر میزنید 3 تاشو به صورت تصادفی باز انتخاب میکنید و اینجا میچینید و خب توی بازی جاشون پر نمیشه اگه کسی اینا رو تهیه کرد. عافیت باشه. مرسی. در واقع این 3 تا کارت 1 همین 3 تا هست کلا. بعد 2 رو اینجا و 3 رو هم اونجا میبینید و از اول بازی باید به صورت رو چیده شده باشه تا ما بتونیم از قبل برنامه‌ریزی کنیم برای کارتایی که میتونیم بخریم. یه سری کاشی‌های ماجراجو داریم که چون اول بازی برامون اکشن فروختن معجون به ماجراجو در دسترس نیست، الان اول بازی ما این کاشی رو به پشت گذاشتیم و بعد از حالا راند اول در واقع راند دوم این کاشی برمیگرده و حالا میتونیم ببینیمش. تعداد مکعب هایی که میگیریم، حالا یه سری از اجزا هستن که به هر بازیکن داده میشه، ولی بذارید قبلش اول این صفحه انتشار مقاله رو براتون بگم. کلا همینطور که اول ویدیو حتما دیدین، این بازی برای اینه که ما وقتی که فرمول شیمیایی مواد مختلف رو سعی کردیم کشف کنیم روشون مقاله چاپ کنیم. این صفحه برای چاپ کردن مقاله است. همینطور که میبینید اینجا دارین مواد اولیه مختلف رو میبینید و اینجا برای اینه که فرمول شیمیایی مربوط به اون رو حالا وقتی کشف کردیم بذاریم روش. حالا وقتی که وارد آموزش بازی شدیم بهتر میتونید اینا رو درک کنید. یه لحظه تو پرانتز مواد اولیه‌ای که کلا توی بازی وجود دارن رو بهتون بگم. روی اینجا میبینید و روی
برد شخصی هر بازیکن هم اینجا هست. درسته؟ همین کارتایی هست که میتونیم به دست بیاریم در جریان بازی. من همشو الان بهتون معرفی میکنم. قارچ داریم اینجا هست، یه برد شخصی هم هست. عقرب، قورباغه، پر کلاغ، گل شبیه گل شیپوریه، ریشه گیاه انسان نما، یه گیاه سبز و یه پای پرنده. کل درست. اجزای بازی، موادی که میتونیم با هم دیگه ترکیبشون کنیم. بعد این کاشیایی که این وسط چیده شدن روی صف نقاشیش در واقع کشیده شده که بدونید دقیقاً کدوم کاشی رو کجا بذارید. اینها حالا گرانت هایی هستن، یعنی اون یک مقدار هزینه پولی هستن که توی دنیای واقعی مثلا مؤسسات یا مراکز به کسایی که دارن پژوهش میکنن، پژوهشگران میدن، پول میدن تا براشون روی موضوع خاص تحقیق کنن. اینجا هم شبیه اونه، یعنی شما وقتی روی سری مواد اولیه یه سری مقاله چاپ کرده باشید میتونید اینا رو بردارید و خب همینطوری که میبینید بهتون سکه میده. یه سری از اجزا هستن که باید به هر بازیکن به طور خاص بدیم که یه سریاشون خارج از صفحه، خارج از این صفحه ها چیده میشه و باید بر همه بازیکنان ببینن که چی داریم. یه سریا داخل صفحه چیده میشه که نبینن. اول بازی 3 تا کارت مواد اولیه به هر بازیکن میدیم که اینجا توی این برد کوچیک میتونید خلاصش رو اینجا ببینید. 3 تا مواد اولیه و 2 تا سکه که من به همه بازیکنان دادم. 2 تا کارت لطف دریافت میکنیم که باید نگاهشون کنیم، یکیشو انتخاب کنیم و یکیشو هم بسوزونیم. الان تصور میکنیم که من دارم بازی میکنم و خب اینو میسوزونم، اینو نگه میدارم برای خودم. چند تا کارت تخفیف داریم که برای اکشن فروختن معجون به ماجراجو استفاده میشه. اینا هم حالا بعداً توضیحشون میدم، ولی مال همه بازیکن‌ها شبیه به همه، فقط رنگشون فرق داره که بدونیم به کی باید چی بدیم. یه سری مکعب داریم که برای انجام دادن اکشن‌های مختلف استفاده میشه. در واقع توی بازی مکعب‌ها اینجا قرار میگیرن. حالا جاهای مختلفی ممکنه مکعب‌ها بذاریم. تعداد مکعب‌ها برای تعداد بازیکن‌های متفاوت فرق می‌کنه. ما الان چون داریم 3 نفر بازی می‌کنیم کلاً 5 تا مکعب داریم. حالا پس چرا اینجا 3 تاست؟ چون توی راند اول هر چند تعداد نفر که بازی کنن فقط 3 تا مکعب در دسترس دادیم، ولی بعداً از راند بعد به همون مکعب‌ها اضافه میشه. این مکعب‌ها اینجا قرار میگیره واسه اینکه یادمون باشه راند دوم که این کاشی ماجراجو داره رو میشه ما مکعب‌هامون به دست بیاریم. و حتی در طی بازی یه سری از کارت‌های لطف ممکنه باعث شه که مکعب بیشتری توی بازی گیرمون بیاد. یه سری مهر داریم که اینا برای انتشار مقاله در واقع به دردمون میخورن. وقتی که داریم مقاله انتشار میکنیم ما این مهرها رو میذاریم اونجا و خب مهرهای ستاره دار یعنی 5 تایی و 3 تایی برای مقاله‌ای هستن که ازشون مطمئنیم. مهرهایی که علامت سوال دارن برای اونایی هستن که روی یه قسمتشون شک داریم. حالا با جزئیات بیشتری بعداً براتون توضیح داده میشه. یه سری حالا منابع در واقع داریم که اینجا قرار میگیرن و برای اینه که وسط بازی اگه بهشون نیاز پیدا کردیم بتونیم ازشون استفاده کنیم. سکه فرمول‌های شیمیایی متفاوت که توی بازی استفاده میشه برای انتشار مقاله و اینا هم در واقع برای یادداشت برداری هست و اینکه بقیه بدونن که ما چه معجونی تولید کردیم. اینا بعداً اینجا ازشون استفاده میشه، هم اینجاها هم مثلا توی صفم. حالا دقیق تر بعداً توضیح میدم که چی جوری حساب میشه. خب از این برگه ها هم هر بازیکن نفر یه دونه میگیره و پشت درسته. استندش قرار میده. دقیقاً منطبق با این مواد این جدول وجود داره و بله که میتونید ازش برای یادداشت برداری توی بازی استفاده کنید. خب بریم که آموزش بازی رو داشته باشیم. آموزش بازی. خب قبل از اینکه بخوام آموزش رو بگم اول میخوام بگم که حقیقتا این بازی مورد علاقه خودمه و به نظرم از لحاظ داستان بازی یکی از قوی ترین بازی است، از این نظر که برای هر اکشن یا تقریبا هر اتفاقی که توی بازی میفته یک داستان خاصی داره و این خیلی واقعا جالبه.
یعنی خب. جزو بازیایی که هم استراتژیکه هم تماتیکه دقیقاً. و کاملا شما کاراکتراتون وارد داستان بازی میشن و برای اتفاقات مختلف یه توجیه‌های جالبی آورده که قشنگ داستان محور کرده. آره بازی. و غیر از این که باعث میشه شما به بازی بیشتر جذب بشین، باعث میشه قوانین هم بهتر یادتون بمونه، چون برای هر قانونی هم تقریبا یک دلیل داستانی داره. خب یه ویژگی جالب دیگه‌ای که این بازی داره اینه که شما میتونید این بازی رو با یه اپلیکیشن بازی کنید. اپلیکیشن مخصوص خودشو داره که اگه نخواید گیم مستر یا یه نفری که جدا از بازیتون بازی رو براتون ران کنه بدون اون بازی کنید و همه افراد حاضر توی بازی حضور داشته باشن، باید با این اپ بازی کنید. ولی اگه که حالا میخواین در واقع بدون اپلیکیشن بازی کنید، بازم یک روش دیگه هست. یک نفری باید خارج از بازی حضور داشته به باشه، عنوان بازیگردان. آره، که از این استفاده میکنه و یه سری حالا توکن دیگه هست توی بازی که اینا رو به صورت رندام اینجا میچینه و از اون به بعد اون میشه اپ شما و شما هر سوالی که ازش بپرسین باید به این نگاه کنه و بهتون جواب آزمایش‌ها رو به جای اینکه اپلیکیشن در بیاره، اون کسی که بازی رو براتون ران میکنه با استفاده از این سیستم میتونه جواب‌ها رو در بیاره و صحت و سقم جواب‌ها رو براتون چک میکنه. دقیقاً. میگه که چه جوابی. حالا یکم که بیشتر بازی رو براتون توضیح دادم، این قسمتش رو هم براتون توضیح میدم. خب اپلیکیشن کلا به این صورت هست که وارد بازی که میشیم 4 تا اکشن مختلف ممکنه داشته باشیم که هر قسمتی از بازی که میخوایم اون اکشن ها رو انجام میدیم میزنیم روی اون قسمتی که میخوایم انجام بدیم و حالا حالتهای مختلفی ممکنه پیش بیاد، ولی که وقتی دارم اکشن ها رو توضیح میدم جدا براتون هر کدومش رو توضیح میدم. خب بریم که شروع بازی رو داشته باشیم. خب اول از همه ما باید ترتیب بازی کردنمون رو مشخص کنیم. یه بازیکن یه توکن استارت داریم برای بازیکن شروع که اینجا گذاشته. بازیکن شروع رو به صورت رندام انتخاب میکنیم. اگه من اینو بدم به شما بازیکن شروع باشین، خب این باعث نمیشه که ایشون اول کارای تو بازیشو انجام بده، فقط خودشون یه انتخاب دارن که میخوان نفر چندم بازی کنن. درست. الان ایشون آبی هستن، روی این تصمیم بگیرم قسمت چندم بازی کنم و دقیقاً. هر قسمتی هم که قرار بدم یه مزایایی برام داره. البته اکثرش مزایا داره، بعضیاش هم هیچ مزایایی نداره، مثل این خالیه. و حتی این باید بابتش پولم بدم اگر میخوام نفر اول باشم. حالا در ادامه بله، چون که توی بعضی از راندهای بازی خیلی مهمه که نفر اول باشیم، به خاطر همین برای نفر اول شدن یه دونه سکه حتی باید بدیم. تعیین میکنه که میخواد کجا باشه، میذاره هر جایی که بذاره اون چیزی که کنارش کشیده رو دریافت میکنه. این قهوه یا علامت کارت مواد اولیه هستن، صورتی یا این شخص آدمی رو نشون داده. اینا کارت لطف هستن، هر جایی بذارین به همون تعداد این کارت ها رو دریافت میکنین. حالا تصور میکنیم که بقیه بازیکن‌ها هم اینجاها گذاشتن. حواستون باشه که این قسمت سبز براتون قابل دسترس نیست و فقط در صورتی میرین اینجا که یه اتفاق خاص توی بازی بیفته. خب وقتی که این همه تعیین کردن که کجا در واقع این شیشه‌شون رو قرار میدن، بعد معلوم میشه که خب قرمز نفر اوله، آبی نفر دومه و زرد نفر سومه. ولی باز یه جایی که متفاوت با بقیه بازی‌ها عمل میکنه اینه که زرد شروع میکنه به مکعب گذاشتن با اینکه آخر بازی میکنه. یعنی در واقع کسی که دیرتر باید کارش رو انجام بده زودتر تصمیم میگیره چه کارهایی رو انجام بده. بله، و این قسمت داستان بازی هم اینه که این در واقع هرچی که شما اولتر باشید انگار صبح زودتر پا شدید و رفتید توی جنگل و دارین در واقع مواد اولیه رو از توی جنگل پیدا میکنید و برمیدارید که بتونید باهاش معجون بسازید. و خب قاعدتا اون کسی که دیرتر پا شده همه میبینن که داره چی کار میکنه، به خاطر همین باید مکعباشو اول بذاره، هرچند آخر کاراشو انجام میده. درست. خب اگه ما از زرد شروع کنیم، من یه مکعب زرد میتونم داشته باشم لطفاً؟ متشکرم، زردار بدین به من. خب زرد شروع میکنه، هر جایی که دلش میخواد کار اون اکشن رو انجام بده مکعب‌هاشو میذاره. حالا اول بازی یه سری از در واقع اکشن ها برای ما قابل دسترس نیست.
چیا برامون قابل دسترس نیست؟ میتونیم با یک علامت 1 و ضرب در توی صفحه این رو ببینیم. اینجا و اینجا. این 3 قسمت برای راند اول بازی از دسترس همه بازیکن‌ها بله. خارج. خب حالا توی راند اول تصور میکنیم که زرد مکعباشو اینجا گذاشته. من بعداً اکشن ها رو دونه دونه توضیح میدم که در واقع هر کدوم چی کار میخوان بکنن. حالا زرد چون نفر آخره مکعبش رو هم باید بذاره پایین چون ترتیب انجام دادن از بالا به پایینه. زرد اگه میخواد این کارا رو بکنه مکعبش رو همه جا میذاره توی پایین ترین قسمت چون قطعاً نفر آخره. و اینکه یه توضیح این که این کارها از این طرف انجام میشن، درسته؟ حالت گردشی دارن. اولین کار به ترتیب همینجوری میچرخه تا آخرین کاری که میشه هر راند انجام داد. دقیقاً درست. و حالا آبی میذاره چون نفر دومه، باز تصمیم میگیره کجا میخواد بذاره. اصلا لازم نیست هر جای زرد گذاشته بذاره، ولی یک اطلاعات اضافه‌ای داره که میدونه بازیکنش زرد در واقع تو این راند چی کارا میخواد انجام بده. خب میذاره چون راند اول باز اونا رو قابل دسترس نیست براش، میتونه اینجا و اینجا بذاره. دقت کنید که حتی اینجایی که هیچ کس نذاشته نمیره اول یا آخر، دقیقاً جای خودش نفر دوم مکعبش رو میذاره. و بعد هم قرمز بازی میکنه. من مکعب قرمز از اینجا برمیدارم و بعد قرمز مکعباشو میذاره. بازم قرمز دقیقاً سر جای خودش، یعنی اول باید بذاره. تصور میکنیم که اینطوری مکعب ها رو راند اول گذاشتن. در این صورت وقتی که داریم بازی میکنیم به ترتیب اول این اکشن رو انجام میدیم، اول قرمز انجام میده بعد زرد، از بالا به پایین. دقیقاً. بعد این اکشن قرمز زرد اینجوری میچرخه، قرمز آبی زرد و آبی هم اینجا خودش تنهاست. و کلاً ترتیب بازی کردمون به این صورته. حالا راند بعد اگه آبی الان اول بود، بازی اگه ساعتگرد بچرخه، راند بعدی میشه قرمز اول. بازم این معنیش این نیست که قرمز اول بازی میکنه، صرفاً قرمز اول انتخاب میکنه که این رو کجا میخواد بذاره و این ترتیب بازی کردن رو درست مشخص میکنه. خب بریم که اکشن های مختلف بازی رو توضیح بدیم. درست. یه نکته اینجا وقتی که بازیکنی اینجا میذاره، فرض کنیم مثلا حالا ما که شروع کننده بودیم اینجا بذاریم، اگه قرار باشه کالا و کارت لطف دریافت کنیم، کالاها رو از کجا میتونیم دریافت کنیم؟ از اینجا، یعنی از کارتایی که به پشت هستن. دقیقاً درست. از اون روها نمیتونیم. از روی دک یا دسته کارت‌های مواد میتونیم یه دونه رو برداریم. کلاً هر کارتی هم که استفاده میشه توی دسته کارت‌های سوخته قرار میگیره و وقتی که این دسته تموم شد ما اونا رو دوباره بر میزنیم و ازشون استفاده پس کارت‌های لطف رو هم از روی دسته کارت‌های لطف به دست میاریم. اینها البته اینا کارت‌های لطف نیستن. اینها کارت‌های لطف. دقیقاً درست. خب بریم که اکشن‌های مختلف رو توضیح بدیم. اول اکشن‌هایی رو براتون توضیح میدم که توی راند اول بازی برامون در دسترسن و بعد هم اکشن‌های بعدی. خب اگه یادتون باشه من گفتم که داستان بازی کلاً به این صورته که ما می‌خوایم فرمول شیمیایی مواد مختلف رو کشف کنیم. چطوری این کار رو انجام میدیم؟ این کار اکثراً با ترکیب کردن این مواد به دست میاد. شما این مواد رو با هم ترکیب میکنید، میبینید که چه معجونی بهتون میده و با توجه به اینکه چه معجونی میده ممکنه که یک سری اطلاعات خاص راجع به هر دو تا موادی که با هم ترکیب کردیم به دست بیارید. خب توی این قسمت ما داریم میریم جنگل و داریم مواد اولیه به دست میاریم. میتونید مواد اولیه بخرید. به ازای مکعب اولی که گذاشتین یه دونه مواد اولیه میذارید و این برمیدارید، میتونید از رو بردارید، میتونید هم از اینجا که دست کارتا رو پشت قرار گرفته بردارید. و اینکه اگه از اینجا کارت مواد اولیه برداشتید همون موقع کارتا پر نمیشن تا وقتی که راند کامل تموم بشه و اون موقع هست که هر 5 تا کارت دوباره پر میشن. خب حالا تصور کنید که ما اینجا بخوایم 2 بار کارت برداریم. در اون صورت چی کار میکنیم؟ مثلا اگه قرمز میخواست به جای یه دونه کارت 2 تا کارت برداره،
قرمز مکعب خودش رو باید بذاره اینجا و در این صورت ترتیب انجام دادن اکشن ها به این صورته. یعنی اینکه اول قرمز برمیداره، بعد زرد برمیداره، بعد دوباره قرمز برمیداره. حالا ممکنه 3 بار هم گذاشته باشه. خب میریم برای اکشن دوم. این اکشن برای اینه که شما طلا به دست، یه راه سریع برای به دست آوردن طلاست. یه کارت مواد اولیه میسوزونید و یه طلا دریافت میکنید. اگه بخواید 2 تا کارت مواد اولیه بسوزونید، باید برای کارت دوم 2 تا مکعب استفاده کنید. این 2 تا مکعب به هم چسبیدن، یعنی شما نمیتونید فقط یه دونه بذارید. در واقع اینجا برای سوزوندن 2 تا کارت به 3 تا مکعب نیاز داریم. یکی برای کارت اول و 2 تا برای کارت دوم. دقیقاً. کارت رو میسوزونید، هر کارتی میخواید میتونه باشه و سکه دریافت میکنید. خب حالا این اکشن هایی که برای راند اول وجود ندارن و من فعلا ازشون رد میشم و بعدا توضیحشون میدم. میریم برای اکشن خریدن آرتیفکت ها یا همون اشیایی که میتونن بهمون توی پژوهشمون کمک کنن. خیلی ساده است. مکعبمون رو میذاریم اونجایی که میخوایم. برای خریدن اینا باید این سکه هایی که بالا در واقع کشیده بدیم اون میزان سکه و قابلیتش رو خب میگیریم دیگه. از اون به بعد قابلیت اون کارت رو داریم و این چیزی که اینجا کشیده هم امتیاز پیروزیش هست که چیزیه که ما آخر بازی خب مهمه با اون میبریم. بعضی از اینها تاثیراتش آنی هست، بعضیاش تاثیراتشون در جریان راند اتفاق دقیقاً و اکثرشون هم ما میتونیم تا آخر بازی این کارت ها رو نگه داریم. اینو توی چیدمان بازی گفتم ولی دوباره تکرار میکنم که هر کارتی که هر نفری خرید پر نمیشه تا وقتی که آخر راند 3 بشه. در واقع حالا یک جایی توی بازی این بهمون یادآوری میشه، نگران نباشید که کارت ها با کارت راند در واقع اونی که علامت 2 داره جا به جا بشه. 2 تا اکشن داریم برای میکس کردن و مخلوط کردن مواد اولیه. 2 تا رو رد کردیم چون علامت 1 ضربه در داشت برای راند اول. اشتباه اشاره کردم. 2 تا اکشن داریم. آره. یه دونش ما خب معجونایی که به دست میاریم ممکنه معجونهای منفی باشن، معجونهای بدی باشن و خاصیت‌های بدی به ما بدن. به خاطر همین ما اگه از اکشن کارآموز استفاده کنیم و معجون جادویی رو به کارآموزمون بدیم، اثرات منفی در واقع روی خودمون اعمال نمیشه. ولی قسمت جالبش اینجاست که اگه کسی توی این اکشن معجون منفی بیاره، اینقدر اون کارآموزه میترسه و اتفاق بعدی براش میفته که کارآموزهای بعدی باید برای انجام دادن اون کار، یعنی خوردن معجون، باید سکه بهشون دریافت کنن. چون که کارآموزا به کارآموزای دیگه که دوستاشون هستن خبر میرسونن که اتفاقات بدی داره براشون میفته و از اون به بعد حواسشون باشه برای این کار پول بگیرن. دقیقاً درسته. توی این ما سکه لازم نیست بدیم، ولی چون خودمون داریم معجون رو تست میکنیم، هرچی معجون منفی بیاد اثرش رو خودمون میگیریم. خب حالا قبل از اینکه این 2 تا اکشن رو با جزئیات بیشتری براتون توضیح بدم، بذارید کلاً سیستم بازی، اینکه بازی روی چی میچرخه رو براتون توضیح بدم. خب من چندین بار تا الان تکرار کردم که ما میخوایم فرمول شیمیایی مواد مختلف رو کشف کنیم. این اصلا یعنی چی و ما چجوری میتونیم این کار رو انجام بدیم؟ خب ما به اندازه تعداد مواد اولیه‌ای که داریم فرمول شیمیایی داریم. یعنی 8 تا. آره. فرمول‌های شیمیایی به این شکل هستن که اینجا می‌بینید. 3 تا دایره که 3 تا رنگ مختلفن و هر کدومشون ممکنه سایزهای مختلف و علامت مثبت یا منفی داشته باشن. به این شکل هستن کلا. خب ما چطوری میتونیم فرمول شیمیایی رو بفهمیم؟ و دقیقاً هر کدوم از اینا مربوط به یه دونه از اون مواد اولیه هست. ممکنه این سوال براتون پیش بیاد که خب اگه یک بار بازی کردید و کشف کردید که هر مواد اولیه مال کدوم فرمول شیمیاییه، آیا دیگه بازی براتون مشخص نمیشه و خب بازی تکرار پذیری داره؟ و جوابش اینه که آره، چون اگه دارید با اپ بازی میکنید هر کدوم از اینا به صورت رندام تعیین میشه. اگه دارید بدون اپ بازی میکنید، بازم شما دستی اینا رو با هم بر میزنید و اینجا میچینید. پس در هر 2 صورت بازی هزاران بار میتونه بازی بشه و هیچ مشکلی نداره. حقیقتا اگه من باشم که حاضرم 1000 بار بازیش کنم. خب فرمولای شیمیایی مختلف.
حالا وقتی مواد اولیه رو با هم ترکیب میکنیم چه اتفاقی میفته؟ خب تصور کنید که این دوتا کارت رو توی این اکشن از اینجا برداشتین و میخواین توی این اکشن یا این اکشن با هم دیگه ترکیبشون کنید. خب ما این دوتا رو با هم ترکیب میکنیم و نگاه میکنیم که ببینیم چه معجونی بهمون میده. خب الان من همینجا از این استفاده میکنم از اپ که ببینم چی بهم میده. خب من اینو انتخاب میکنم، تصور میکنم که گذاشتمش اینجا، اینو میزنم، بعد این دوتا کارت رو اسکن میکنم. توی تنظیمات بازی میتونید تعیین کنید که میخواید کارت ها رو اسکن کنید یا اینکه میخواید خودتون انتخاب کنید که چه کارتی رو با هم دیگه ترکیب کنید. حالت اسکن کردن باعث میشه که امکان تقلب برای بازیکن‌ها کمتر بشه ولی شارژ بیشتری هم میگیره. خب من این دوتا کارت رو با هم دیگه اسکن میکنم، برام تشخیصش داد، کانفرم رو میزنم، به هم مثبت قرمز داد. الان من چه اینجا این دوتا رو با هم ترکیب کرده بودم، یک معجون قرمز مثبت دریافت کردم. حالا این یعنی چی و ما چه اطلاعاتی میتونیم ازش دریافت کنیم؟ خب وقتی دو تا مواد اولیه رو با هم ترکیب میکنیم و به همون مثبت قرمز میده، ما میتونیم مطمئن باشیم که توی فرمول شیمیاییش منفی قرمز قطعا نبوده و میتونیم منفی قرمز رو حذف کنیم. حالا یکم دقیق‌تر بهتون توضیح میدم. ولی برای بازی کردن در واقع مهمترین اطلاعاتی که لازم بدونید همینه که دارم میگم که شما دوتا رو با هم ترکیب میکنید، هر معجونی که اومد اون رنگ برعکسش رو خط میزنید، یعنی مثبت قرمز اومد منفی قرمز رو من خط میزنم. الان اینجا بذاریم داشته باشیم. خب ببینید الان این چه مواد اولیه‌ای هست؟ این ردیف زرده. خب من همه منفی قرمزا رو توش خط میزنم. قرار بدم که ببینم. حالا اونا هم آره درسته، بذارین که من توضیحش بدم. اینا رو خط میزنیم و از این ور هم بنفش رو پیدا میکنیم و منفی قرمزا رو توش خط میزنیم. فرقی هم نمیکنه بزرگ یا کوچیک، همه منفی قرمزای این طرف هم خط خوردن. حالا یه کار دیگه که لازم بکنیم اینه که برای خودمون یادداشت برداری کنیم که ترکیب این دوتا شده معجون قرمز. ما بنفش رو اینجا و زرد رو اینجا پیدا میکنیم و محل تقاطعش رو محل تقاطعش رو پیدا میکنیم که میشه اینجا. نه همینجا بود. درست. نه اینه آقای سرایی. اینه. نه اشتباه داریم مثل اینه دیگه. ها اوکی درست. من این خیلی کجه و من اصلا به صورت درست دارم نمیبینم. من درست میبینم. اینه آره محل تقاطع بنفش و این، یعنی قارچ و پای پرنده رو پیدا میکنیم. با یکم کجبینی مواجه. خب و یه مثبت قرمز هم میذاریم توی صفحمون اینجا. این برای اینه که بقیه بازیکن‌ها بدونن که من یک معجون قرمز درست کردم، ولی اسکن کردن این دوتا کارت پشت صفحه انجام میشه، یعنی هیچ بازیکنی نمیدونه که من چه دوتا کارتی رو با هم ترکیب کردم که به هم مثبت قرمز داده، ولی میدونن که مثبت قرمز تولید کردم. خب حالا دوتا کارت هم به صورت بارونه دیسکارت میشن، هیچ بازیکنی نمیتونه بفهمه. بله. خب یه نکته که لازمه راجع به اپ بگم اینه که همونطور که گفتم هر بار که شما یک بازی جدیدی رو توی اپ شروع میکنید به صورت رندام تعیین میکنه که هر مواد اولیه چه فرمول شیمیایی دارن. پس برای اینکه شما بازیتون با هم دیگه سینک بشه، اگه توی بیشتر از یه گوشی دارین این اپ رو دانلود کردین و بازی میکنید، باید این کدی که بالای صفحتون میبینید همتون اون کد رو وارد کنید که اپ تشخیص بده که دارید با هم دیگه بازی میکنید. خب حالا این فرمولای شیمیایی وقتی ترکیب میشن اصلا سیستمشون چیه؟ از روی چی اینا بهمون مثبت قرمز میدن؟ همینجوری الکی که نیست که. خب من دو تا رندام اینجا انتخاب میکنم و بهتون میگم که اگه این دوتا ترکیب بشن بهتون چه معجونی میدن، ولی حواستون باشه که ما توی بازی نمیدونیم که داریم این دوتا رو ترکیب میکنیم. این همون چیزیه که اصلا داریم سعی میکنیم کشف کنیم که اینا هر کدوم مواد اولیه مربوط به چیه، ولی خب برای اینکه سیستم رو بدونید لازمه که این رو هم متوجه بشید. ما این دوتا رو که با هم دیگه ترکیب میکنیم باید دنبال دو تا دایره بگردید که رنگشون یکیه، علامتشون هم یکیه، ولی سایزشون فرق داره. الان توی این
دو تا فرمول شیمیایی چیزی که این اتفاق براش بیفته کدومه آقای سرهنگی؟ فقط سبز هست که علامتشون مثبته، یکیش بزرگه دقیقاً. یکیش کوچیکه، بقیه دقیقاً آبی درسته. الان علامتاش فرق میکنه، قرمز هم علامتاش فرق میکنه. فقط سبزشون هست که با علامت یکسان و با سایز مختلف درسته. داریم میبینیم. پس اگه ما این دوتا رو با هم ترکیب کنیم به همون معجون مثبت سبز میده. دقیقاً درسته. خب ولی باز من تکرار میکنم که ما این دوتا رو نداریم. خب ما دوتا کارت داریم که با هم ترکیبشون کردیم و به همون مثبت سبز داده. چیزی که ما میدونیم اینه که این دوتا منفی سبز ندارن. حالا بعدن که توی بازی اینقدر پیش رفتیم، اینقدر اینا رو خط زدیم که فقط یه دونه یا حالا شاید دوتا موند، ما متوجه میشیم که فرمول شیمیاییش دقیقاً چیه و ممکنه متوجه بشیم که این دوتا بوده که با هم ترکیب شده مثبت سبز. ولی اینجوری نیست که فقط این دوتا مثبت سبز بده، اصلا همچین حالتی نیست. خب حالا چه معجونایی ممکنه کلاً در بیاد و چه معنی دارن؟ هر سه تا رنگ ممکنه مثبتش در بیاد، ممکنه منفیش در بیاد و یه اتفاق جالب دیگه که توی بازی میفته اینه که میتونید معجون خنثی بیارید. یعنی شکلی که بهتون نشون میده در واقع اینه، این معجون خنثی است که توی داستان بازی سوپه. شما اگه دو تا معجونی رو با همدیگه ترکیب کنید که همه ویژگیاش عین همه فقط علامتاش دقیقاً برعکس همه، مثل این دو تا فرمول شیمیایی، ببینید رنگاش عین همه، سایز دایره‌هاش عین همه، ولی علامتاشون دقیقاً برعکس همه. این دوتا یه جورایی خاصیت‌های جادویی همدیگه رو کنسل میکنن و بهتون سوپ میدن. سوپ چی؟ یعنی سوپ جو؟ هر چی دوست داشته باشین احتمالاً. آرد فامه. دقیقاً. اینا رو بعداً خودتون باید بهش اضافه کنید. فقط اینکه آره کلی زحمت کشیدید رفتین توی آزمایشگاه به امید اینکه بقیه رو تحت تاثیر قرار بدین و یهو سیخ سوپ احتمالاً بدمزه تحویلتون میده. خب حالا این دوتایی که مثال دادم کلاً هر دوتای همدیگر خنثی میکنن. خب شما توی صفحتون توی این کاغذتون هر دوتایی که دقیقاً بالای همو خنثی میکنن به صورت ضربه دری. یعنی چی؟ بذارید نشونتون بدم. خب بازی برای اینکه راحت‌تر به شما نشون بده، یادآوری کنه که کدوم دوتا فرمول شیمیایی همدیگر رو خنثی میکنن، اومده اینا رو کنار هم قرار داده. یعنی چی؟ یعنی اینایی که دقیقاً بالای هم قرار دارن به صورت ضربه دری همو خنثی میکنن. الان اینو خنثی میکنه و اینو خنثی میکنه. این به صورت ضربه دری همو خنثی میکنن. حالا من برای اینکه راحت‌تر متوجه بشین دارم مثال دوتا رنگی رو میذارم که کنار همن، ولی حواستون باشه ممکنه یهو این باشه و اینجا یهویی اینجا این باشه. درسته؟ ولی بازم این دوتا همو خنثی میکنن، لازم نیست کنار هم باشن دقیقاً. و اینکه آره دیگه، چون هر فرمول شیمیایی دقیقاً مربوط به یه مواد اولیه است و هیچ کدوم از فرمولای شیمیایی تکراری نیستن. خب حالا که این ترکیب کردن ها رو متوجه شدیم، یکم دقیق تر میتونیم توضیح بدیم که توی این دوتا اکشن چه اتفاقی میفته. توی هر دوتا شما دوتا کارت رو با هم دیگه میکس میکنید و یه معجون جادویی دریافت میکنید. فرقش اینه که توی اینجا اثرهای معجون منفی روی کارآموزتون اعمال میشه، کارآموز بدبخت، و کارآموزهای بعدی میترسن و فرار میکنن. حالا این دقیقاً یعنی چی؟ یعنی که اگه یک همچین حالتی پیش بیاد و زرد یک معجون منفی هر رنگی تولید کنه، قرمز و آبی برای انجام دادن این اکشن مجبورن سکه بدن. ممکنه براتون سوال پیش بیاد که خب شما سکه ندارید ولی مکعبتون اینجا گذاشتین، چی میشه؟ اکشنمون باطل میشه دیگه، چون هزینه‌شو نداریم پرداخت آره. کنیم و شاگرد کلاً هر جایی که نتونستیم و یا نخواستیم که از اکشن هامون استفاده کنیم، میتونیم این مکعب رو به همون نشونه بذاریم اینجا. این یعنی مکعب استفاده نشده، قیافش ناراحته میبینید. خب حالا اگه توی یک اتفاقی که میفته اگر نتونید هزینه‌اش رو پرداخت کنید، کارآموزتون درسته از پنجره فرار میکنه. دقیقاً. خب اگه توی یک راند، یه دونه راند، دو تا مکعب، یعنی در واقع عدد جفت، عدد زوج، دو تا مکعب استفاده شده داشته باشین، این هر دوتایی بهتون یه دونه کارت لطف میده.
در واقع بازی تشخیص میده که وضعتون خیلی خراب بوده، نتونستین کاری انجام بدین، یه لطف بهتون میکنه. آره. خب حالا سکه میدیم. اگه معجون مثبت اومد که مشکل نداره، بقیه میتونن به کارشون ادامه بدن، خدا رو شکر اثر منفی نداشته معجونتون. توی این حالت شما هیچ سکه‌ای لازم نیست پرداخت کنید در هر صورتی، ولی اگه معجون منفی اومد یه سری اتفاقای بد براتون میفته. معجون آبی معجون دیوونگیه. دقیقاً توی بازی نوشته که شما لخت توی خیابون میگردین و درسته که شما یادتون نمیاد که این کار کردین، ولی بقیه یادشون میاد و امتیاز شهرت از دست میدین. این امتیاز شهرت کلاً با علامت انگشت شست بالا یا پایین، سبز یا قرمز نشون داده شده. امتیاز شهرت چیه؟ امتیاز شهرت امتیازیه که آخر بازی مستقیما میشه امتیاز پیروزی، ولی همون وسط‌های بازی هم یک اثراتی داره. این صفحه‌ای که اینجا می‌بینید که همون صفحه انتشار مقاله بود، دورش هم ما امتیاز شهرت رو داریم که اول بازی از 10 شروع می‌کنیم. چرا از 10 شروع می‌کنیم؟ که از همون اول بتونیم امتیاز از دست بدیم. دقیقاً. یعنی بازی اینو برامون تعیین کرده. خب میدونه احتمال داره که ما امتیاز از دست بدیم، چون زیر صفر که نمیتونیم. جا گذاشته که خوب منفی بخوریم. آره. و شما منطقه های مختلفی رو میتونید ببینید، از قرمز تا سبز که همون منطقه هست که تو شروع میکنیم و حالت نرمال بازیه و هیچ اثری نداره، از سبز به آبی، آبی به بعد و قرمز به قبل. درست. قرمز هم اونجا هست. از اونجا به قبل. دقیقاً. حالا من وقتی که بازی رو یکم بیشتر توضیح دادم بهتون میگم که اثرات این که توی این مناطق قرار بگیرید چیه. ولی کلاً شهرت بهتر هم اثر، کلاً هم شهرت بهتر هم شهرت بدتر، هم اثر خوب داره هم اثر بد داره. خب معجون دیوونگی پس باعث میشه که شما یک دونه امتیاز شهرت از دست بدید. معجون سبز شما رو فلج میکنه و شما حتما اگه باز من آبی باشم میرید اینجا. این همون جایی هست که اول بازی بهتون گفتم که در واقع نمیتونید اینجا قرار بدید مگه اینکه معجون سبز خورده باشید که اصلا مجبورید برید اینجا. درست. فلج شدین، صبح نمیتونین زود بیدار شید، به خاطر همین قطعا آخرین نفر بازی میکنید. معجون قرمز سمه که نوشته شده که شما رو نمیکشه، ولی خب قاعدتا هیچکی بهش اساس خوبی دست نمیده اگه سم بخوره. اگه سم بخورید یکی از مکعباتون، همین مکعبی که اینجا گذاشتین، میره توی بیمارستان. خب حالا یه نکته که اینجا وجود داره اینه که یک راند بازی، یعنی راند آخر بازی، راند بعدی بازی، این مکعب توی بیمارستان میمونه و شما نمیتونید ازش استفاده کنید. در واقع یک مکعب رو کم میکنه برای راندهای بعدی. انگار بدحال شدیم و کار کمتری میتونیم انجام بدیم. خب حالا تصور کنید توی راند اول یه مکعب رفته تو بیمارستان، راند دوم اینو ندارید، اینجا میمونه. حالا راند دوم من اینو گذاشتم مثلا اینجا، بعد نمیخوام از این استفاده کنم یا پولشو ندارم که ازش استفاده کنم، اینو میبرم توی مکعب‌های استفاده نشده. آخر راند دوم این مکعبی که راند اول رفته بود توی بیمارستان میاد اینجا و این دوتا در واقع جفت میشن و من یه کارت لطف دریافت میکنم. اینجا میتونید یه خلاصه از این چیزایی که بهتون توضیح دادم رو ببینید. بعدش همین مکعب‌ها آزاد میشن، میان تو دستمون دوباره. دقیقاً. خب حالا اگه دارید بدون اپ بازی میکنید، شما به اون فرد، اون گیم مستر اعلام میکنید که من دارم از این ویژگی استفاده میکنم و اون با توجه به اون صفحه‌ای که قبلا بهتون نشون دادم باید بهتون اعلام کنه که چه معجونی دریافت میکنید و لازم نیست اصلا خیلی به ذهنش فشار بیاره، چون که همه اینا رو اینجا کشیده. اگه توکن های مواد اولیه رو به طور شانسی اینجا قرار بده، میتونه ببینه که تقاطع هر دوتایی میشه چه معجونی و راحت اینو اعلام کنه. یعنی در واقع اشتباهی صورت نمیگیره. خب بریم که اکشن های راند 2 به بعد رو توضیح بدیم. خب راند 2 این مکعب ها همه به دست بازیکن ها برمیگرده، یعنی بهشون میدیم واسه اولین بار و مکعب ها توی بازی 3 نفره از 3 تا میشه 5 تا. اولین ماجراجو رو میشه و این کارت اینجا قرار. آره بذارید روش. خب اینو از اینجا گذاشتیم، این همون اولی هم تو بازی هست. آره. توی بازی تعداد ماجراجوهایی که لازمه استفاده کنید یه دونه بیشتره. این واسه اینه که
تکرارپذیری بازی، شانسی بودن بازی کم درست. بیشتر باشه. اینا رو بر میزنید، یه دونه به صورت رندام از بازی خارج میکنید و اینا رو هم بر میزنید. واسه چیدنش لازمه که 2 تا کاشی ماجراجو بذارید، بعد یه دونه کاشی کنفرانس، بعد دوباره 2 تا کاشی ماجراجو و یه دونه کاشی کنفرانس. یه دونه تهش هم یه دونه کاشی ماجراجو. درست. خب حالا این چی بهمون میگه؟ یه ماجراجو وارد شهر شده و میخواد که معجون سبز و قرمز مثبت و آبی منفی بخره. شما اگه میتونید این معجونا رو براش تولید کنید میتونید بفروشید. و حالا هم توی این اکشن هم توی این 2 تا اکشنی که توی راند اول توضیح دادم، شما باید اون 2 تا کارت مواد اولیه رو داشته باشید و بعد از اینکه ازش استفاده کردید هم اون 2 تا کارت میسوزه. پس مواد اولیه تهیه کردن هم توی بازی خیلی مهمه. این 2 تا کارت رو با هم ترکیب میکنید. الان من باز بهتون نشون میدم که توی اپ چه حالتی میشه. ما فروختن معجون رو میزنیم، بعد میگیم که میخوایم چه معجونی بفروشیم. دقت کنید که اون 3 تا جایی که پایینش قرار داده محدوده، یعنی اینکه اگه یک نفر خواست مثبت قرمز بفروشه دیگه کسی دیگه نمیتونه مثبت قرمز بفروشه. اینجا رو داریم. آره. خب بعد ما وقتی داریم معامله میکنیم با اون دقیقا ما داریم با اون ماجراجو معامله میکنیم. خب در واقع داریم بهش میگیم که با چه تضمینی میتونیم اون با چه تضمینی میتونیم اون معجون رو بفروشیم. اگه روی 4 سکه یعنی بهترین تضمین مکعبمون رو گذاشتیم، ببین برای فروختن معجون شما لازمه که 2 تا مکعب بذارید اینجا دیگه. حالا بعدش یه دونه رو میذارید اینجا، یه دونه رو میذارید اون جایی که میخواید، اون معجونی که میخواید بفروشید. اگه با تضمین 4 سکه دارین میفروشین، دارین میگین که دقیقاً همون معجونات میفروشین، یعنی با همون رنگ تضمینی 100%. آره. خودش با خود همون جنس. رنگ با همون علامت. اگه روی 3 گذاشتین یعنی اینکه علامتش یکسانه و ولی رنگش یه چیز دیگه است. چه تعبیری آورده براش؟ این که به اندازه کافی خوبه. آره ارزششو داره. بد نیست. توی حالت 2 تا سکه شما معجون خنثی تولید میکنید، در واقع سوپ میدید به طرف، ولی خوبه دیگه، حداقل چیزیش نمیشه. یه 2 سوپ سکه میده، یه سوپ میده. آره. و توی آخری شما علامت اشتباه دادین. اینجا علامت خیلی مهمه و چون که خب آره علامت خیلی مهمه و توی آخری علامت اشتباهه ولی رنگو نمیدونیم چیه و نوشته که بهش میگه دقیقاً یه چیزی مایه‌ای تو بطری هست، حالا آره چیه دیگه خودتون میدونید. بخر. شما در هر حالتی اگه خنثی یا این آخری رو تولید کردید، چه حالا گفته باشید همین رو تولید میکنید چه نگفته باشید، یه دونه امتیاز شهرت از دست میدید که اون پایین نوشته. حالا ما توی اپ اینو چجوری تعیین میکنیم و اصلا برای فروختن هم یک سری اطلاعات هست که ما میتونیم به دست بیاریم. خب قبل از اینکه اینو بهتون توضیح بدم باید اینو بهتون بگم که فروختن معجون یکی از یعنی در واقع تنها اکشنیه که ما ترتیب بازی کردن توش فرق میکنه. چطوری؟ ما میتونیم مناقصه انجام بدیم، یعنی با کارتای تخفیفمون تخفیف بدیم و باعث بشیم که اول بازی کنیم. چرا این مهمه؟ چون که همونطور که گفتم فقط یک نفر میتونه یکی از اون 3 تا معجون رو بفروشه. خب این کارتای تخفیف هستن، ما از بینشون انتخاب میکنیم که کدوم میخوایم تخفیف بدیم و اینکه هر بازیکنی این کارتا رو پشت صفحش انتخاب میکنه که میخواد کدومو بذاره. حالا چیش با هم مقایسه میشه؟ تعداد صورتک ها. این تعداد صورتک ها هرچی بیشتر باشه شما اول بازی میکنید و بعد هر چقدر که سکه دریافت کردید منهای اون عددی میشه که پایینش کشیده. حواستون باشه اون جایی که میذارید وقتی که منهای اون عدد تخفیفتون شد نمیتونه عددتون 0 بشه. آره 0 یا کمتر از 0 یعنی بعد یه پولی دستمون بیاد دیگه، نمیتونیم که معجون رو بفروشیم و یه چیزی هم بدهکار بشیم. دقیقاً و هیچی هم دریافت نکنیم. خب پس یکی از این کارت‌های تخفیف رو با هم دیگه رو می‌کنیم. هر کی صورتکش بیشتر بود ترتیب بازی کردن ممکنه عوض شه و اون اول میفروشه و بعد اون کسی که باز صورتکش بیشتر بود. و میریم توی قسمت معجون فروختن که اینجا بهتون نشون دادم.
حالا برمیگردم عقب که از اول ببینید. میریم توی قسمت فروختن معجون، میگیم که کدوم معجون رو میخوایم بفروشیم. الان من از اون چند تایی که رو شده میخوام مثبت سبز بفروشم. 2 تا کارت رو اسکن میکنم. حالا اینجا شانسیه، ولی شما اگه دارین واقعا بازی میکنید قاعدتا تا الان یه سری اطلاعات باید دریافت کرده باشید که بدونید که این 2 تا مثبت سبز بدن، یا حالا شاید حاضر باشید ریسک کنید چون خیلی پول لازم دارید و شاید هم اصلا پول لازم ندارید، میخواید از فروختن معجون به عنوان اطلاعات استفاده کنید، یعنی به عنوان که یه آزمایش دقیقاً میتونیم این کار رو انجام بدیم، شاید هم فروختیم پولم در آوردیم. درسته. اطلاعات کمتری بهتون میده، ولی حالا بهتون میگم به چه صورتی. من این 2 تا رو با هم ترکیب کردم و بهم گفت که خیلی گند زدی. یه مایعی تو بطری هست. آره دقیقاً، هیچیش درست نیست. خب الان یعنی چی؟ تنها متاسفانه اینجا تنها اطلاعاتی که من دریافت کردم اینه که جواب این 2 تا قطعا منفیه، ولی خب متاسفانه رنگش رو نمیدونم. ولی تصور کنیم که حالا یکی از اون چند تای دیگه بود. اگه این بود من متوجه میشدم که ترکیب این 2 تا دقیقاً به هم مثبت سبز میده، مثل آزمایش، مثل خوردن معجون عمل میکرد دیگه. این اطلاعات رو داشتم و دقیقاً مثل دفعه قبلی که توضیح دادم اینجا خط میزدم، اینجا این توکن رو قرار میدادم، اینجا هم برای بقیه مینوشتم که در واقع نشون میدادم که چه معجونی رو تولید کردم. چرا مثبت سبز؟ همینجوری انتخاب کردم چون مثبت سبز یکی از چیزایی بود که یکی از چیزایی که بفروشم. لازم داشت. آره. خب اگه توی حالت سوم باشه که شما علامت رو درست تشخیص دادید ولی رنگ رو نه، خب ببینید ما که 3 تا رنگ بیشتر نداریم. اگه گفت رنگ رو درست تشخیص ندادی یه رنگ حذف میشه، علامتش هم که درست بوده. پس اگه من توی مثبت سبز این آپشن 3 تا سکه رو آوردم متوجه میشم که علامتش درست بوده، پس مثبت بوده، ولی رنگش سبز نبوده. پس یعنی چه رنگی بوده؟ قرمز یا آبی. دقیقاً یا قرمز یا آبی. بازی برای این حالت هم برای ما یه سری گزینه‌ها گذاشته. ما یه سری توکن داریم 2 رنگن. آره دقیقاً 2 رنگه، یعنی یا قرمز یا آبی. ما هم اینا هم میتونیم بذاریم تو صفحه‌مون که متوجه باشیم اوکی مثبت یا قرمز یا آبی، که بعداً میتونیم یعنی امیدواریم که بتونیم یه رنگش رو تعیین کنیم. خب در واقع ما از این مثبت منفی و رنگ ها میخوایم استنتاج کنیم به یه جوابایی برسیم که یعنی از طریق حذف گزینه به یه جوابایی برسیم. دقیقاً. خب حالت دوم حالت خنثی است که قبلا بهتون گفتم که دقیقاً یعنی چی. حالا این توی بازی به چه دردی میخوره؟ شما اگه توی این حالتی که من اینا رو خط زدم، اگه بنفش رو خط زده باشید، یعنی ما میدونیم که بنفش قطعاً این نیست و بعد بنفش رو با سبز ترکیب کنید و خنثی بده، ما توی سبز دقیقاً برعکسش رو که میشه این خط میزنیم. این حالت هم برای خط زدن درسته، هم برای اینکه بفهمیم چه فرمول شیمیایی چیه. یعنی چی؟ تصور کنید که بنفش دقیقاً این در اومده، یعنی ما میدونیم که بنفش دقیقاً این گزینه دومه و وقتی با سبز ترکیبش میکنیم به همون خنثی میده. در این حالت ما میدونیم که سبز قطعاً اینه، چون با هیچ چیز دیگه بنفش اگه ترکیب بشه خنثی نمیده و برای این رنگ ها هم به همین صورت. خب اگه شما تضمین 4 تایی داده باشید و واقعا هم همون گزینه رو بیارید 4 تا سکه دریافت میکنید، منهای کارت تخفیفی اگه استفاده کرده باشید. ولی اگه مثلا روی 3 گذاشته باشید 4 رو بیارید بازم همون 3 سکه رو دریافت میکنید. در واقع اگه شما تضمین کمتری داشته باشین ولی نتیجهتون بهتر بشه، به اندازه اون تضمینی که دادین سکه دریافت میکنید. ولی اگه تضمین بیشتری دادین و نتیجهتون بدتر بشه هیچ سکه‌ای دریافت نمی‌کنید و آسوپاس میشین. درسته، یعنی اینکه اون قولی که دادیم رو عمل نکردیم. درست. خب حالا بریم که 2 تا اکشن مهمترین اکشن‌های بازی، یعنی انتشار دادن مقاله رو توضیح بدیم. من اول اینو توضیح میدم بعد این، در حالی که این ترتیبش توی بازی قبلشه ولی لازم اول اینو متوجه بشیم. خب برای انتشار مقاله همینطور که اینجا کشیده ما یه سکه به بانک میدیم و بی توجه به این که مقالمون درسته یا نه یه امتیاز پیروزی در واقع دریافت میکنیم. خب حالا انتشار مقاله چیه؟ شما یکی از مواد اولیه‌ای که تو این صفحه میبینین رو انتخاب میکنید، یکی از فرمول‌های شیمیایی رو هم انتخاب میکنید و میذارید اونجا.
کنارش هم یکی از مهراتون رو میذارید. خب حالا مهراتون رو هیچ کس نمیبینه، یعنی شما به پشت میذارید، ولی من الان اینا رو کردم که شما تفاوت این مهرها رو متوجه بشید. همونطور که گفتم مهرهای ستاره تار برای فرمول شیمیایی هستن که ازشون مطمئنید. پس من اگه خیلی از این مطمئن باشم یه مهر 5 ستاره میذارم اینجا. هیچ کس نمیدونه که من اون مهری که گذاشتم 5 ستاره است. وارونه میذاریم به این صورت. بله. شما ممکنه بگین که خب وقتی تو اینو گذاشتی همه هم میفهمن، همه آدم دیگه هم میذارن. نه، من ممکنه مهرهای ستاره دار گذاشته باشم و اون فرمول شیمیایی غلط باشه. اصلا ممکنه من ستاره دار گذاشته باشم ولی بازم غلط باشه. منم بالاخره یک کیمیاگرم که اشتباه میکنم. خب پس یه سکه به بانک دریافت میکنیم و بی توجه به اینکه اون فرمول شیمیایی و مهر چیه یه دونه امتیاز شهرت دریافت میکنه. حالا ممکنه که یک نفر دیگه بخواد اونجا مهر بذاره، یعنی مثلا الان قرمز اگه اینجا بخواد یک مهری بذاره، اینو بخواد بذاره اینجا، خب من نویسنده این مقالم میتونه با من نویسندگی مشترک داشته باشه ولی باید به منم پول بده. همینجوری ما بدون پول هیچ قبول نمی‌کنیم. درست، چون یه نفر زودتر نظریه رو داده و دقیقاً. نفر دوم باید حق در واقع باز اینجا هم این خلاصه‌اش رو میتونید اینجا ببینید. یه دونه سکه به بانک دریافت میکنه و پرداخت میکنه و یه دونه سکه هم به هر کس دیگه‌ای که اونجا مهر گذاشته. دقت کنید که توی یه دونه مقاله 2 تا مهر همرنگ اصلا نمیتونن وجود داشته باشن و حالا توی بازی 3 نفره برای هر 3 نفر جا هست، ولی توی بازی 4 نفره اینطور نیست و شما ممکنه با اینکه بخواین اون مقاله رو چاپ کنین ولی نتونین چون دیگه جا براش نیست. یعنی برای حالت 4 نفره هم بازم 3 تا جا وجود داره برای نظریه دادن. دقیقاً درست. این صفحه نمیچرخه، فقط این صفحه است که میچرخه. خب حالا این مهرها به چه معنی و چه امتیازی میدن بهمون آخر بازی؟ آخر بازی ما همه جوابا رو توی اپ یا حالا گیم مستر برامون نشون میده که جوابای درست چی بودن. اگه اون فرمول شیمیایی که گذاشتیم درست باشه، هر مهر ستاره دار 5 تایی 5 امتیاز، هر مهر ستاره دار 3 تایی 3 امتیاز داره. ولی اگه غلط باشه هر دوتاش 4 تا امتیاز ازتون کم میکنه. خب مهرای علامت سوال برای وقتایی هستن که شما در واقع مطمئن نیستید راجع به یه دونه از دایره های اون فرمول شیمیایی مطمئن نیستید. وقتی که سبز رو میذارید علامت سوال سبز، یعنی اینکه من راجع به دایره سبز مطمئن نیستم و 2 تا رنگ دیگه هم آره دیگه دایره سبز و 2 تا رنگ دیگه هم برای رنگ‌های دیگه هستن. حالا این به چه دردی میخوره و چه اتفاقی میفته؟ اگه آخر بازی وقتی که جواب‌ها رو شد یا حالا توی حالت دیگه کلاً وقتی جواب‌ها رو شد اون حالا فرمول شیمیایی غلط باشه، اگه واقعاً سبزش غلط باشه ما هیچ امتیازی از دست نمیدیم. ولی اگه یه چیز دیگه‌اش غلط باشه، مثلا آبی یا قرمزش غلط باشه، هنوزم 4 امتیاز از دست میدیم و توی حالت دیگه 5 امتیاز. پس به چه دردی میخوره؟ اگه هیچ امتیازی به دست نمیاریم ما به چه دردی میخوره که این مهره رو بذاریم؟ توی چندین حالت به دردمون میخوره. کلا واسه اینکه بگیم ما برای اون مواد اولیه یه دونه مقاله چاپ کردیم، خب بقیه که نمیدونن چه مقاله چه مهری گذاشتیم اونجا. در نتیجه یه سری جاها به دردمون میخوره. حالا کجاها؟ اینایی که توضیح دادم یه سری جایزه هستن، اون مواد اولیه‌ای که روش کشیده شما اگه راجع به اونها مقاله چاپ کرده باشین میتونید اون رو بردارید و امتیازاتش رو دریافت کنید. حالا برای اولین که برمیدارین باید حداقل راجع به 2 تاش نظر داده باشین، ولی از بعد از اون هر کدومی که میخواین بردارین باید حداقل راجع به 3 تاش نظر داده باشین. پس علامت سوال گذاشتن یکی از فایده هایی که داره اینه که شما مقاله چاپ کردین ولی اگه اشتباه بود امتیاز از دست نمیدین، ولی برای برداشتن این جایزه ها به درد میخوره. یه فایده دیگه که داره اینه که آخر راند ما نگاه میکنیم ببینیم کسی که بیشترین مقاله رو چاپ کرده کیه، بهش یه امتیاز شهرت میدیم. اگه مساوی شدن به همشون یه امتیاز شهرت میدیم. و حالا توی کنفرانس همین مهمه که حالا بهتون توضیح میدم. خب پس چاپ کردن مقاله به این صورت بود. پس این چیه؟ این برای پروفسورهای بسیار نقطه‌گیر و اخمو و عصبانی هست که میخوان بگن
مقاله بقیه اشتباهه. میخوایم بگیم که یکی یک تئوری اشتباه چاپ کرده. خب چجوری این کار میکنیم؟ تصور کنیم باز برای همین حالت میخواد بگه که این تئوری اشتباه. خب اگه داره از اپ استفاده میکنه میره توی قسمت دیبانک تیوری، اینو میزنه و بعد میگه که خب کدوم مواد اولیه هست که تئوریش اشتباهه. الان اونجا قارچ رو داریم، پس منم اینجا قارچ رو میزنم، بعد میگم که خب مثلا آبیش اشتباه. قاعدتا تو این حالت من باید یک اطلاعاتی به دست آورده باشم که بخوام همچین کاری کنم، چون اگه اشتباه کنم امتیاز شهرت از دست میدم. بازم من چون الان دارم بازی نمی‌کنم به صورت بیان شما انتخاب کنید کدوم میخواین بگین اشتباهه. خب میگن آبیش اشتباهه، کانفرم رو میزنیم، میگه که آبی منفیه. خب ما نگاه میکنیم اونجا هم آبیش منفیه، پس ایشون در واقع اشتباه کردن و این تئوری حداقل آبیش اشتباه نبود. دقت کنید که این معنیش این نیست که لزوما اون فرمول شیمیایی درسته. ما باید رنگ رو انتخاب کنیم. اگه رنگ رو اشتباه انتخاب کنیم ممکنه با اینکه درست فهمیده باشیم که اون فرمول شیمیایی اشتباهه ولی به همون امتیازی نده چون رنگش رو اشتباه انتخاب کردیم. یعنی الان به اشتباه یه نظریه دیگر رو داشتم رد می‌کردم. تو این حالت برای اون مهرایی که اونجا گذاشته هیچ اتفاقی نمیفته، ولی کسی که این تلاش رو کرده یه دونه امتیاز شهرت منفی میگیره، از دست میده. حالا بیاین امتحان کنیم و ببینیم اصلا اون تئوری شاید درست باشه. خب امتحان کنیم که یه رنگ دیگر شد در حالتی که مثلا ما درست تعیین کردیم. این دفعه قرمز رو انتخاب میکنیم و قرمز اینجا مثبت اونجا منفیه. در این حالت طرف درست ثابت کرده که اون تئوری اشتباهه، چون اپ به ما میگه که قرمز قارچ مثبته ولی اونجا منفی گذاشته. در این حالت چه اتفاق میفته؟ فردی که درست این رو ثابت کرده 2 امتیاز شهرت میگیره. این مهرا برمیگردن و نگاه میکنیم ببینیم چی گذاشتن اونجا. کسی که 5 ستاره گذاشته و با اطمینان یک مقاله غلط چاپ کرده 5 امتیاز از دست میده. پس حواستون باشه که آخر بازی اگه معلوم شد مقالتون اشتباهه فقط 4 امتیاز از دست میدین، ولی اگه وسط‌های بازی یک همکارتون ثابت کرد که مقاله شما اشتباهه 5 امتیاز از دست میدید. اون کسی که علامت سوال گذاشته خب دستش درد نکنه ولی بازم امتیاز از دست میده. چرا؟ چون ما ثابت کردیم که قرمز اشتباهه ولی ایشون علامت ابهام داشت. دقیقاً علامت سوال رو روی آبی گذاشتن، بازم 5 امتیاز از دست میدن. ولی اگه علامت سوال قرمز گذاشته بودن چی میشد؟ امتیازی از دست نمیدادن. هیچ امتیازی از دست نمیدادن ولی هیچ امتیازی هم نمیگرفتن. درست. حالا ایشالله که قبلش امتیاز گرفته اون منفی که داریم در واقع به بازیکن‌ها میدیم ربطی به این عدد 5 اینجا نداره. نه ربطی نداره، اون فقط واسه امتیاز مثبت. درست. یعنی حتی اگر کسی مهر 3 هم اینجا گذاشته باشه نظریش رد بشه 5 امتیاز منفی دریافت میکنه. دقیقاً. این اکشن هایی هستن که توی بازی برای شما وجود داره. حالا یه سری اتفاقای دیگه ممکنه بیفته توی بازی. کلاً آخر راند بهتون گفتم به اون بهترین کیمیاگر اون راند جایزه میدیم، همینی که هر کسی بیشتر مقاله رو چاپ کرده باشه یه امتیاز شهرت دریافت میکنه. اگه که خب راند اول که از اینا نداشتیم، این راند دومه، این راند سومه، آخر راند 3 این میاد اینجا، ما هممون وارد یک کنفرانسی میشیم و خب یه خلاصه از اتفاقایی که میفته برامون کشیده. هر کسی که حداقل یه دونه مقاله چاپ کرده باشه یه امتیاز شهرت و هر کسی که هیچ مقاله چاپ نکرده باشه یه امتیاز شهرت منفی دریافت میکنه. کارتای آرتیفکت 1 رو میسوزونیم و 2 رو میاریم. یه دونه کنفرانس دیگه هم هست که توی در واقع آخر راند 5 میاد. این میاد میگه که هر کسی که 2 تا مقاله چاپ کرده باشه یه امتیاز شهرت، هر کسی یه مقاله چاپ کرده باشه یه دونه امتیاز شهرت کم میشه و هر کسی که هیچ مقاله چاپ نکرده باشه، خب الان خیلی دیره دیگه، ما بازی کلا توی 6 راند انجام میشه، راند 5 میشه، راند 1 مونده به آخر. شما اگه هیچ مقاله چاپ نکرده باشین 2 تا امتیاز شهرت ازتون کم میشه و کارتای 2 هم میسوزه و به جاش کارتای 3 میاد. خب حالا امتیاز شهرت بجز این که آخر بازی میشه امتیاز پیروزی دیگه به چه دردی میخوره؟
یکی از فایده هایی که داره همون مناطقی که بهتون گفتم. حالا چه اتفاقی میفته؟ شما اگه از منطقه سبز رد کنید، کلن کارت های تخفیفتون، یعنی این کارت هایی که بهتون نشون دادم، آره از منطقه سبز. دقیقاً هر کدوم از صورتک ها یه دونه بهشون اضافه میشه. یعنی شما مثلا با اینکه فقط 2 تا دارین تخفیف میدین، این دفعه صورتکتون 4 تا حساب میشه. ولی اثر منفیش اینه که چون شهرتتون خیلی خوبه و انتظارات زیادی ازتون دارن، هر بار که یه امتیاز شهرت میخواین از دست بدین، به جاش 2 تا از دست میدین. در واقع هر امتیاز شهرت که از دست میدین به اضافه 1 میشه. درسته. اگه که امتیاز شهرتتون از منطقه آبی رد شده باشه، یه دونه صورتک بیشتر دریافت میکنید و وقتی که تخفیف میدید یه دونه سکه بیشتر هم دریافت میکنید. کلا سکه هاتون میشه به اضافه 1. ولی امتیاز شهرت وقتی از دست میدین 2 تا بیشتر از دست میدید. وقتی که از منطقه قرمز به قبل باشین توی امتیاز شهرت، خب کلا خیلی در واقع کیمیاگر بدی بودین تا الان و شهرت بدی دارین، در نتیجه کسی انتظار زیادی ازتون نداره. وقتی که امتیاز شهرت از دست میدین، یه دونه کمتر از دست میدین. ولی خب بدیش هم اینه که کلا بدون توجه به تخفیف یا هرچی یه دونه سکه کمتر دریافت میکنین، چون خب شهرتتون خیلی بده، نمیتونید اصلا، حرفتون معنی نداره، تضمینی نداره. بله. خب این حالت کلی بازی بود. حالا گفتم که بازی توی 6 راند انجام میشه. توی راند 6 یه اتفاق متفاوتی برای صفمون میفته و اونم اینه که ما دیگه نمیتونیم معجون بخوریم، که منطقی هم هست، چون اگه توی راند 6 آخرین اکشنایی که انجام میدیم معجون خوردن باشه، به هیچ دردی نمیخوره، چون راند 7 وجود نداره که بخواین مقاله چاپ کنیم. این صفحه میاد اینجا، الان یه فرصتی بهتون میده که مواد اولیه رو با همدیگه ترکیب کنید و معجون بسازید و امتیاز به دست بیارید. در واقع دقیقاً مثل فروختن معجون هست، فقط به جای سکه امتیاز دریافت میکنید. ولی بازم این شکلیه که هر یه دونه معجون رو فقط یه نفر میتونه بگه که میخوام اینو بسازم. پس چرا 2 تا جا گذاشته؟ اگه یه نفر گفت که من معجون مثبت قرمز میسازم، یه نفر دیگه هم گفت مثبت قرمز میسازم، اولی اگه درست بود واقعاً یه دونه امتیاز شهرت مثبت میگیره. بعد نفر بعدی اگه تونست همین مثبت قرمز رو بسازه، حالا یه دونه شانس داره که منفی قرمز هم بسازه. اگه منفی قرمز هم ساخت، 2 تا امتیاز شهرت میگیره، ولی اگه نساختش امتیاز دریافت نمیکنه. معجون خنثی هم یه امتیاز شهرت کم میکنه ازتون. در واقع این برای اینه که مواد اولیه بازیتون رو بتونید استفاده کنید و ازش امتیاز دریافت کنید، چون که مواد اولیه هیچ امتیازی ندارن. و بازیتون به پایان میرسه. کاری که میکنید اینه که توی اپ میزنید که در واقع میزنید که بازیتون تموم شده و حالا باید شو بشه همه چی. چیکار میکنیم؟ میزنیم و اینکه توی راند 6 وقتی دارین این کار میکنیم، توی اپ میتونید برید توی فاینال راند آخر که ما این قسمت رو داریم. بعد حالا اگه که ریویل انسرز رو بزنیم، ببخشید شو انسرز رو بزنیم، جواب ها رو به ما نشون میده. همه مقاله هایی که چاپ شده رو چک میکنیم، مهرش رو اونوری میکنیم همینطور که توضیح دادم. اگه درست باشه به همون میزان ستاره امتیاز مثبت و اگه غلط باشه منفی 4 امتیاز. به هر صورت منفی 4 امتیاز، مگه اینکه علامت سوال گذاشته باشین توی همون رنگی که واقعا اشتباه بوده باشه که منفی نمیگیریم. دقیقاً. خب توی داخل صفحتون یک خلاصه از این میبینید که چیا به همون امتیاز میده. من اگه صفحه رو بتونم ببینم، خب اینجا داره بهتون میگه که همه امتیازهای شهرتی که دریافت کردین مستقیم میشه امتیاز پیروزی. بعدی میگه امتیاز این جایزه هایی که دریافت کردین رو میگیرید ولی سکه‌شو همون موقع توی بازی تا برداشتین دریافت میکنید. هر امتیازی که این کارت های آرتیفکت داره که امتیازاشو اینجا میبینید دریافت میکنید. کارت های لطف، هر کارت لطفی که بمونه توی دستتون 2 تا سکه است و هر 3 تا سکه‌ای یه دونه امتیاز پیروزیه. 2 تای آخرم برای مهرایی هست که برای مقاله ها گذاشتیم
که بهتون توضیح دادم چجوری کار میکنه. امتیازاتون رو با هم مقایسه میکنید و هر کسی که امتیازش بیشتر باشه کیمیاگر بهتری بوده. و تای بریکر بازی چیه؟ هر کسی سکه بیشتری داشته باشه، ولی اگه سکه ها هم با هم برابر بود دیگه با هم مساوی هستین. ویکتوری شید. دقیقاً. خب همین بود بازی. امیدوارم که این بازی رو بیاین اینجا و تجربه کنید و ازش لذت ببرید. مرسی که ویدیو رو تا انتها نگاه کردین. امیدوارم تندرست باشید. اگه سوال یا نظری در مورد بازی دارین، مخصوصا که بازی کمی پیچیده است، خیلی طبیعیه که براتون سوال پیش بیاد، برامون کامنت کنید حتما. خدا نگهدار.